دیگه 4 نام دیگه هست که اینا هم وحدانیت الله سبحانه و تعالی را، یگانگی از او را بیان میکنن. الاول والآخر والظاهر والباطن. در سوره حدید آیت 3 است که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم هو الاول والآخر والظاهر والباطن و هو بكل شیء علیم. اینجا این 4 صفت گفته شد: اول، آخر، ظاهر و باطن. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح مسلم این 4 نام تفسیر میکنه. امام مسلم رحمه الله روایت میکنه عن سحیل قال كان ابو صالح يأمرنا اذا اراد احدنا ان ينام ان يضطجع على شقه الایمن. میگه ابو صالح ما را امر میکرد که وقتی یکی از ما وقتی که خواب میکنه با پالوی راست خواب بکنه. ثم یقول، بعد از بگه اللهم رب السماوات و رب الارض و رب العرش العظیم. این قسم دعا بکنه در وادی خو. اللهم رب السماوات و رب الارض و رب العرش العظیم ربنا و رب كل شیء. یا الله تو رب آسمان ها هستی، یا رب زمین، ای پروردگار خلق کننده زمین، و رب العرش و خلق کننده عرش بزرگ. ربنا ای خلق کننده و روزی دهنده و شفا دهنده ما، و رب کل شیء و پروردگار تمام مخلوقات. فالق الحب و النوا، یعنی چی که بیرون آورده دانه و خسته، و منزل التورات و الانجیل، ای ذات با عظمتی که تو نازل کننده تورات و انجیل و فرقان و از قرآن هستی، یعنی ذات با عظمتی که تو تورات و انجیل و قرآن نازل کردی. اعوذ بک من کل شیء انت آخذ بناصیته. یا الله من هر چیز پناه میبرم به تو از هر چیزی که تو ازم پیشانیش میگیری، یعنی در تصرف تو هست. از تمام مخلوقات، از کل از اینا ما به تو پناه میگیرم. اللهم، این آل اینجا ذکر میکنه اللهم یا الله انت الاول، یا الله تو ذات اول هستی. فلیس قبلک شیء، یعنی قبل از تو هیچ چیزی وجود نداشته، تو ذات اول هستی. و انت الاخر، و یا الله تو آخر هستی. فلیس بعدک شیء، کل مخلوقات که هلاک میشن بعد از تو دیگه کسی نیست، دیگه کلگی اینا هلاک میشن. و انت الظاهر، یا الله تو ظاهر هستی. فلیس فوقک شیء، بالاتر از تو هیچ کسی نیست. و انت الباطن فلیس دونک شیء، یا الله تو ذات باطن هستی، فراتر از تو چیز دیگه نیست. اقض عنا الدین و اغننا من الفقر. بازی انسان وقتی کمی ایره گفت که اللهم رب السماوات و رب الارض و رب العرش العظیم ربنا و رب كل شیء فالق الحب والنوى و منزل التورات والانجیل والفرقان اعوذ بك من شر كل شیء انت آخذ بناصیته. اللهم انت الاول فليس قبلك شيء وانت الاخر فليس بعدك شيء وانت الظاهر فليس فوقك شيء وانت الباطن فليس دونك شيء. اقضی، باز این دعای خدا میگه که اقضی عنا الدین، یا الله امی دین های ما را که کس قرضدار باشه دین مرا و امی مرا از ما، یا الله تو امی قرض ما خلاص کو و اغننا من الفقر و ما را غنی بساز از فقر. خب امام طبری رحمه الله میگن، علماء اینا تفسیر میکنن. علامه طبری رحمه الله، تفسیر طبری بهترین تفسیر است که مثلا اقوال سلف صالح از صحابه، تابعین، تبع تابعین ذکر میکنن و خودش هم باز اقوال خود ذکر میکنن. چی میگن؟ میگه که یقول تعالی ذکره، میگه او ذاتی که بسیار عالی از مکانتش، الله میگه هو الاول، یعنی قبل کل شیء بغیر حد، یعنی قبل از همه چیز الله متعال بوده بدون از اینکه ما و شما بر زیاد و حدودی گپاره بگوییم. والآخر، و الله سبحانه و تعالی بعد کل شیء بغیر نهایت، یعنی الله متعال اول وقتی گفت هو الاول قبل کل شیء، قبل از تمام مخلوقات بوده بدون از اینکه برش حتی این بکنیم که مثلا چقدر نه. الله متعال قبل از تمامی مخلوقات از خاطر اول هست. و بعد کل شیء است. چقدر سکنی عالم بزرگوار علامه طبری رحمه الله تعالی چه خوب تفسیر میکنه و میگه که
والآخر بعد كل شيء بغیر نهایه، بعد از تمام مخلوقات است لکن نهایت نداره، بدون نهایت. و انما قیل ذلك كذلك، میگه این به خاطر ازی گفته شده لانه کان ولا شیء موجود سواه، میگه این به خاطر گفته شده، گفته الاول چرا وقتی که الله وجود داشت هیچ مخلوقی وجود نداشت بغیر از ذات خالق متعال. و هو کائن بعد فناء الاشیاء كلها، و بعد از اینکه میگه تمام مخلوقات فانی میشه الله متعال موجود هست. کما قال جل ثناؤه، مثل که الله سبحانه و تعالی گفته کل شیء هالک الا وجهه، کل چیز هلاک میشه مگر وجه الله سبحانه و تعالی. و هو الظاهر علی کل شیء دونه، یعنی میگه الله متعال ظاهر است به تمام مخلوقات، پایین از او است، او باشکارا هست و بالای همه از اینا با قدرت و با علو و جلال عظمت خود است. تشبیه نمی کنیم، تشبیه با مخلوقات نمی کنیم. و در این قسمت امو قسم به جلال عظمت الله شایسته است. و هو العالی فوق کل شیء، الله بسیار عالی هست بالای همه مخلوقات. فلا شیء اعلی منه، هیچ چیزی بلندتر از الله نیست. این تفسیر اسم الظاهر الله هست. و هو الباطن جمیع الاشیاء فلا شیء اقرب الى شیء منه کما قال، یعنی میگه او باطن یعنی قریب به همه مخلوقات هست. و نحن اقرب الیه من حبل الورید، یعنی به تمامی مخلوقات قریب است، لکن چه قسم قرب؟ با علم خود، با عظمت خود الله متعال به بنده های خود نزدیک است. مثل که ما و شما الله متعال میگه و نحن اقرب الیه من حبل الورید. علامه ماوردی هم تفسیر میکنه و میگه و الظاهر و الباطن فیه ثلاث تعبیرات، در اسم ظاهر و باطن سه تعبیر است. احدها الظاهر فوق کل شیء لعلوه، الله از ظاهر است به خاطر بالای همه چیز هست، به خاطر صفت علو و بلندی ازی هست، سبحان ربی الاعلی. والباطن میگه نام باطن الله احاطته بكل شیء لقربه، که تمام مخلوقات احاطه کرده به خاطر که به همه نزدیک هست. قاله ابن حیان، میگه این تفسیر ابن حیان کرده. الثانی، معنای دوم ظاهر باطن چی است؟ انه القاهر لما ظهر و بطن، یعنی الله قاهر است، متوجه هستین؟ قاهر است یعنی با عظمت است، با وقتی که ظاهر میشه و باطن میباشه. فأیدنا الذین آمنوا علی عدوهم فاصبحوا ظاهرین. الثالث العالم بما ظهر و بطن، سومی تفسیر است که یعنی الله متعال با آنچه که ظاهر است و آنچه که باطن است با کل ذی الله متعال عالم هست. متوجه هستین؟ این تفسیر است. علامه ابن کثیر میگه و قال البخاری قال یحیی الظاهر علی کل شیء علما، میگه ظاهر است بر هر چیز از نگاه علم. والباطن علی کل شیء علما، و باطن هم به همه چیز با اساس علم است، یعنی الله متعال از همه چیز آگاه است. و علامه طنطاوی رحمه الله میگه که و هو الظاهر ای ظاهر وجوده عن طریق مخلوقات التي اوجدها بقدرته، میگه الله آشکار است از طریق وجود مخلوقاتش، وقتی که مخلوقات زیادی را خلق کردن، این کلش دلالت میکنن، دلایل آشکارا به وجود خالق متعال است. برگ درختان سبز در نظر هوشیار هر ورقش دفتر است معرفت کردگان. اذ من المعروف عند كل عاقل ان كل مخلوق لا بد له من خالق، از او خاطر میگه هر صاحب عقل میفهمه که هر مخلوق باید خالقی داشته باشه. پس وقتی که من مخلوق هستم خالقی دارم، این وجود ما دلالت میکنه به چی؟ به این که خالقی وجود داره که مرا خلق کرده، چشم ما خلق کرده، بینی ما خلق کرده، موی ما خلق کرده، سر ما خلق کرده. پس این خالق است که این خلق کرده. و کل موجود لابد له من موجد، هر چیزی که پیدا شده باید پیدا کننده داشته باشه. پس این هست تفسیر اسم ظاهر الله متعال. و هو الباطن من البطون بمعنى الخفا والاستتار، ای هو سبحانه و تعالی، یعنی الله سبحانه و تعالی المتحجب بکنه ذاته عن ان تدرکه الابصار، یعنی الله باطن است
ایره ابصار ما و چشمای ما او رو درک کردن نمیتونه. او ان تحیط بحقیقت ذاته العقول، حقیقت ذات از او هم کسی درک کردن نمیتونه. مثل که الله متعال گفت لا تدرکه الابصار و هو یدرک الابصار و هو اللطیف الخبیر. و یصح میگه این هم معنی شد، و یصح میگه این هم معنی از این نام الله میشه که الباطن بمعنى العالم بما بطن و خفا من الامور، میگه با عالم است به هر چیزی که باطن است و مخفی هست از امور، به کل از اینا الله متعال عالم است و با خبر هست. متوجه هستین؟ پس این کلش تفسیر میشه به نامهای. پس ما و شما در این درس نامهای الله سبحانه و تعالی را گرفتیم که الله متعال با وحدانیت الله، که یعنی الله متعال از شریک، از همسر، از اولاد، از مادر، از پدر، از چیزهایی که ما و شما نیاز داریم، از کل از او الله بی نیاز است و پاک است و منزه است. پس او ذات واحد است، احد است، وتر است، یگانه است، اول است، آخر است، ظاهر است، باطن است. این کل نامهای صمد است، این کل نامهایی است که با وحدانیت و یگانگی الله سبحانه و تعالی دلالت میکنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.